السلام علیکم بینندگان عزیز. شبکه یاسوی مرکزی برنامه اطلاعاتیش را حسنی آغاز می باشد. با شما من در استودیو بیک رحمانی قرار دارم و حالا برایتان مهمترین سرخطی اخباری روز را پیشکش می نمایم. رفته‌ها میان تاجیکستان و افغانستان پس از مسدودیت چند روزه از نو باز شد. مادر بزرگ میریاروف اتهام مقامات را علیه پسرش رد کرده آن را تهمت خواند. وزارت امور داخله و اعضایان حزب نهضت اسلامی دعوت کرد که تا سند تصدیق کننده اعضای این حزب را به مقامات با عریضه خارجشوی سپارند. ریاست کمیسر عالی سازمان ملل متحد عاید به حقوق انسان از خطر افزاینده نقض حقوق انسان در تاجیکستان اظهار نگرانی می‌کند. سابق رئیس رای آهنی تاجیکستان دوره پیریش را در شهر کارلوی واری چخیا گذراند. امید رحمان به سین پیامبری رسید. گذرگاه میان تاجیکستان و افغانستان در پنج پایان پس از مسدودیت چند روزه از نو باز شد و حرکت نقلیات دیگر باره از سر گرفته شده است. رادیو آزادی با تکیه به سخنگوی سرریاست مزبوران تاجیکستان خبر داد که همکنون ماشین‌های باربر از جانب تاجیکستان به ممنوعیت حرکت می‌کنند، ولی قسمی از نقلیات در مرز از سوی افغانستان همانا در ماندند. با گفته سخنگوی سرریاست مزبوران تاجیکستان، این مشکلی در نزدیکترین فرصت برطرف می‌گردد و وضع گذرگاه به حالت قبلی برمیگردد. در این حال منابع آزادی در پلیس قندوز گفته است که طی مدتی که طالبان به قندوز حمله آوردند، گذرگاه شیرخان بندر پنج پایان مسدود بوده، حدود 500 ماشین بارکش در مرز از طرف افغانستان در ماندند. این ماشین‌ها هستند حامل کارتوشک، برنج، شکر و لباسواری بوده از پاکستان به بازارهای تاجیکستان وارد می‌کنند. یادآور می‌شویم که هفته قبل گروه طالبان با یک حمله ناگهانی وارد شهر قندوز شدند. حکومت افغانستان این حادثه را حمله تروریستی خوانده و اعلام کرده بود که در آن جنگجویان شبکه القاعده، حرکت اسلامی ازبکستان و دیگر گروه‌های مسلح خارجی دست داشتند. فرماندهان نیروهای دولتی افغانستان سبب عقب‌نشینی و طالبان تصدیق کردن قندوز را به خاطر پیشگیری از تلفات غیر نظامی معنیداد کردند. ولی پس از یک روز نیروهای دولتی عملیات بازپس گرفتن شهر را آغاز کردند و بینای فرمانده امنیت و زندان قندوز را به تصرف درآوردند. در اطلاعیه وزارت امور داخلی افغانستان تاکید شد بود که نیروهای تازه نفس از تخار، بلخ و کابل به قندوز رسیده و این شهر از دست گروه طالبان آزاد شد. تا به حال قسمت بیشتر شهر قندوز از دست جنگیان طالبان آزاد شده است، ولی در قسمت از شهر درگیری‌های پراکنده ادامه دارند. مادر بزرگ میریاروف امروز طریق رادیو آزادی اتهام مقامات را علیه پسرش رد کرده آن را تهمت خواند. حره ایساقوه همچنین اطلاع وزارت کارهای داخلی را درباره گویا در ولایت سرخندریای ازبکستان تولد شدن بزرگ میریاروف دروغ نامید و گفت که فرزندش در سال 1971 در تولدخانه رقم اول شهر دوشنبه به دنیا آمده است و در سنه تولد او در بایگانی تولدگاه ثبت شده است. مادر بزرگ میریاروف عیب‌های را که مقامات نسبت فرزندش اعلام کردند به اساس خواند و گفت که پسرش یک آدم سرکار بود و وقت رشوه‌خواری نداشت. حره ایساقوه گفته است که مقامات پسر او را همچنین به بسیارزنی عیبدار کرده ایستادند و خواهش کرده است که فرزندانش را بنابر سبب بیگناهیش عذاب ندهند. پسر من تهمت کرده ایستادند که این 45,000 دلار گرفته است. این پسر من آدمی پخته، میخوندگی، میدونستگی، هیچ وقتی دنیا اینقدر خودش به آورو نمیکرد، اینقدر خودش پس نمیکرد که دلار دنیا را در پیش این پرت آیم و بگه که من همینا را ویزیتکا گرفتم. اینا ساخته کاری کردن که همینا برهم بتیم. در همه جا کمبودی میشود، نه که به این مثال کمبودی که پسر من تهمت کرده سادیان روا نیست در کپوشو. هیچ روا نیست. کدام صفت کننده یکی نباشد برای این حزب او حزب فرقش نیست. این میآید چی نکنه، حمایه مینه. کدام یکی مردانه ای هیچ کس نمیترسه، گفشه باید روی راست بزنه، حق بزنه، توغری بزنه. اینا باشن بچه منه تروریست براوردیان. من میگم که زازبیاش چی پسر اینا ای ازبکستان تولد شده، تروریست تیار کرده سودیان ای سال 70. آخی این بچه 71 تولد داشت، یکم تولد خونه ده تولدش کردن. دیم اتاجنده ساعتای 10 پدر ای در کماندیرافت بود روز جمعه به دنیا آمده است. حاضر با ساخته کاری کرده سوده که سیم زن داره ما زن ایره میاریم به ایزن رو پرو بینیم. نه که در قرآن شریف نبرارن اگر خطا نکنیم توبه کردن
گپاشون دروغ است. زنک مردک یک زن جدا شد به سبب ناگناهی خودشو میدونن. من زندگی نمیکنم قطعی نو. پسر داره، دختر داره، جدا شده قانونی در کوچه نعمت قربایف زندگی مینوای زنک. اینش در کوچه رودکی زندگی میکنه. یگان زن ندارد. بچه من دو تا عیش داره، دو تا عیش داره، 4 تا. اگه ایره یک عمر که بتیان ما چیکار میکنیم آدمای پیر؟ خرانده ما همین بود، همین ما رو تامین میکرد. پدر پیر داره در جنگ افغانستان خدمت کرده ساده است. خدمت کرده، گوشا کرشیده، لاغره هیچی نمیفهمد. 7 سال 8 سال باید کار کرده در جنگ افغانستان. ای سامانوتی های بینگ آخی و چیکار میکنند که این آدمش میکرد. 500 سومون میته 500 سومون مردک میشه که چشماش عاجز شده به دورش نمیرسد بچم. اگر باور نکنه بابا پیش پدرش بره. اگر باور نکنه خونه اینا برویس نمیکنه که من در چه شرایط زندگی دارم. من دعوا ندارم. هموش دم شکر میکردم که بچم همین روز تلفن کرد من خرسان بودم. همین روز 100 سوم میدان من خرسان بودم که بعد 100 سومون دولت با کوشش میکنم. امروز بچم اینا گناهکار کردن. ما کجا بریم؟ یا خونه من اینا دماوای من میشم بگه که بگیرید. خونه ما بگیرم من کجا میروم؟ زنش میگفت که زنش در دفتر کار دستگاه ده میگفت که مردک در اینا قطعی کار نکن روان نکن. میگفت که زنک مونه نترسون باید که مردک ناترس باشه. همیشه حقانی را بگم. همیشه کسی که بیاره من حمایش میکنم. من حمایتگرم. من دیگه وظیفه دیگر ندارم. همین خیلی میگفت. اگر زنش میگفت راستی من دلم نمیشیدم که بچه ما آزار بودیم. بچه ما نمیخواستم خفه کنم. که با میگفتم که حالا خفه میشه باشم. خیلی همین 1 سوم بتیار شکر، نیم سوم بتیار شکر. نه تیام فکری من در دینی ویاس کو مادرم بشنه یا تشنه. داروی من همین میآورد، نونی من همین میداد. گجایی که بود به عزت حرمت پسر بودم. این روز ما رای بالا در زمین زدن موندم. میخوام که بچه من شکست بتیار. آخه من نمیدونم که چی مقصد داره. بزرگمیر یارف که با خاطر دفاع از حقوق اعضای بازداشته حزب نهضت اسلامی تاجیکستان کمیته تأسیس کرده بود و ریاست آن را به عهده داشت، روز 28 سپتامبر سال روان به اتهام قلابی و ساخته‌کاری از جانب کارمندان وزارت امور داخله بازداشت شد. مقامات با مقصد نامعلوم وکیل دفاع را زاده ازبکستان نامیدند و در سامانه وزارت کارهای داخلی از شهروندان دعوت کردند تا از قانون‌وریکنی یارف خبر بدهند. بزرگمیر یارف در چند مرافع پرسر و صدای دادگاه شرکت داشت و اخیراً در بحث رحمت الله صدرالایف دادرروست پرزیدنت تاجیکستان و برهان عبداللهیف رئیس زندانی بازار انعام از اخیری حمایت میکرد. از حبس بزرگمیر یارف سازمان امنیستی اینترنشنال یا حفی بین الملل اظهار نگرانی کرد. این سازمان دفاع از حقوق بشر با پخش یک بیانیه اعلام داشت که احتمالاً وکیل دفاع بازداشت شده حزب نهضت اسلامی تاجیکستان مورد شکنجه قرار گیرد. با گفت این سازمان معمولاً در بازداشتگاه تاجیکستان به خاطر دریافت اطلاع ضروری از طرف گمبر و شکنجه به طور فراوان استفاده می شود. وزارت امور داخلی تاجیکستان در پی اکستریمیستی و تروریستی اعلان شدن حزب نهضت اسلامی اعلان کرده است افرادی که اختیاراً از صف حزب خارج شده بعد منع فعالیت حزب نهضت اسلام همکاری را با آن قطع کردند به جوابگیری جنایی کشیده نمی‌شوند. این نیاد خبر داده است که وقت‌های اخیر مراجعت شهروندان به مقامات کارهای داخلی در مورد تقدیر سابق اعضای حزب نهضت اسلام زیاد شده است و بیشتر پرسیده می شود که آیا آنها به جوابگیری کشیده می شوند یا نه. این ساختار پاسخ داده است تنها شخصانی که فعالیت خود را در این حزب دوام می‌دهند یا از نو اعضای آن می‌شوند یا ساختارهای نو حزب را تشکیل کردن می‌شوند طبق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان به جوابگیری جنایی کشیده می‌شوند. مقامات امور داخلی در خطاب به شخصانی که با خود سند تصدیق کننده اعضای حزب را دارند ایضاح داشته است که حجت‌ها را با پیشنهاد عریضه خارج شدن از حزب به ساختار ولایتی و شهر نایوی، وزارت عدلیه و حفظ حقوق سپارند. یادآور می‌شویم که دادگاه عالی تاجیکستان 29 سپتامبر با درخواست دادستان کل حزب نهضت اسلامی اکستریمیستی تروریستی اعلام کرد و فعالیتش را در قلمرو کشور ممنوع اعلام نمود. در این حال ریاست کمیسر عالی سازمان ملل متحد عاید به حقوق انسان از خطر افزاینده نقض حقوق انسان در تاجیکستان اظهار نگرانی می‌کند. به اندیشه عامیان حقوقی سازمان ملل متحد این خطرها از حبس اعضای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان مربوطند. در بیان این سازمان گفته می شود که حکومت داران اعضای حزب نهضت اسلام را به صادر کردن حمله‌های مسلحانه به شبه میلیسا متهم کردند. در نتیجه این حادثه 39 نفر از جمله 14 کارمند مقامات میلیسا به هلاکت رسیدند.
ریاست حقوق بشری سازمان ملل متحد حکومت تاجیکستان را به تأمین رعایت حقوق بین المللی در جریان مبارزه با تروریسم و افراطگرایی دعوت کرد. در ریاست خاطررسان نمودند که شرایط نگهداری عیبدار شوندگان باید با طلبات و معیارهای بین المللی مطابقت داشته باشد. روزهای اخیر از طرف جمعیت‌های حقوقی جهانی از آن جمله از خانه آزادی از اتحاد اروپا به حکومت تاجیکستان اظهار نگرانی از آن کرده شد که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان را تروریستی خواندند و آن را بستند و آنها اظهار نگرانی کردند که در این حزب که زیاده از 40,000 اعضا دارد شاید که آنها تعقیب کرده شوند. گفتنی هستم که در تاجیکستان این تشکیلات و سازمان‌های عمومی جهانی در وقت انتخابات گذشته هم چنین یک اظهار تشویش کرده بودند که انتخابات در حال گذشت که گویا که در آن بعضی رعایت نکردن حق انتخاب کننده ها مشاهده کرده شده بود. سابق رئیس ایران آهنی تاجیکستان دو خانه‌اش را در پایتخت با فروش مانده است تا دوره پیریش را در شهر کارلوی وری جمهوری چخیا گذراند. در این باره اگنتی اطلاعاتی تاج نیوز خبر می‌دهد. بنا به گفته منبع این اگنتی حالا همانلا حکومت الله به دوشنبه آمده است و نیت فروختن دو خانه زیبا و با حشمتش در پایتخت کشور را دارد. از بس که خانه با آرکیتکتوری خاصه و خیلی مبلغ گران ساخته شدند، حالا یگان خریداری پیدا نکرده است. گرچه خواهشمندان زیادند ولی به قبل زوری خریداری مشتریان به خانه نرمی رسیده است. با اطلاع تاج نیوز سابق رئیس رایانی تاجیکستان نیتی به اهل عائله‌اش در شهر کارلوی وری زندگی کردن و گذراندن بازنشستگیش را دارد. کارلوی وری یکی از شهرهای استراحتی معروف به چخیا به شمار می رود. این شهر هنوز در عصر 13 باقی مانده است. تاریخ آن به واسطه به زندگی نامه امپراتور ریم کارل چهار علاقمندی زیاد دارد. منزل‌های استخداماتی در این شهر خیلی نرخ‌های دندان شکن داشته، آنجا اساساً ثروتمندان کشورهای سابق شوروی و اروپای شرقی به سر میبرند. طبق اطلاع تاج نیوز از منصبداران تاجیک اولین شده امان‌الله حکومت الله در این شهر اختیار زندگی کردن را کرده است. امام رحمان به سن پیامبری رسید. رئیس جمهوری تاجیکستان امروز 63 ساله شد که ایمان مردم بیشتر به نام سن پیامبری معروف است. امام رحمان رئیس جمهور و قهرمان تاجیکستان 5 اکتبر سال 1952 در ناحیه دنغره در عائله دیقان تولد شده است. طوری در ترجمه آل رئیس جمهور آمده است او فعالیت مهنتیش را سال 1969 بعد از ختم آموزشگاه کسبی و تکنیکی رقم 40 شهر کلین‌آباد که حال سربند است به حیث استاد برق در کارخانه روانکشی شهر قرغن‌تپه شروع نموده است. سالهای 1971-1974 در فلات اقیانوس آرام در خدمت حربی بود. پس از خدمت حربی به زادگاه خود برگشته در سفخازی با نام لنین ناحیه دنغره کار کرده است. سال 1982 فاکولته اقتصادی دانشگاه ملی تاجیکستان را ختم نمود. سالهای 1986-1987 در وظیفه کاتب ریاست رئیس کمیته اتفاقهای کسبی سفخازی با نام لنین ناحیه دنغره بود. سپس در مقامات حزبی فعالیت را داشت. از سال 1987 تا سال 1992 دیرکتور سفخازی با نام لنین ناحیه دنغره بود. سال 1990 وکیل مردمی در شورای عالی تاجیکستان دعوت 12 انتخاب می شود. تیر ماه سال 1992 رئیس کمیته اجرایی شورای نمایندگان خلق ولایت کولاب انتخاب گردید. 19 نوامبر سال 1992 در اجلاس 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان رئیس این شورای انتخاب شد. 6 نوامبر سال 1994 در انتخابات پرزیدنتی برنده شد و در انتخابات سالهای 1999، 2006 و 2013 کرسیش را حفظ کرد. امام رحمان همچون رئیس حکومت تاجیکستان، سرفرمانده قوای مسلح، رئیس حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان، رئیس کمیته ملی المپی، رئیس شورای امنیت، رئیس شورای جمعیت رهبری حرکت وحدت ملی و ایهای تاجیکستان و رئیس انجمن تاجیکستان و فارس زبان جهان پیوند می باشد. عائله‌دار، پدر 9 فرزند، 2 پسر و 7 دختر است. دو منطقه ولایت سوخت، ناحیه کوهستان مسجد و شهر استقلال نقش دعوت تیرمای جوانان به صف قوای مسلح تاجیکستان را اولین شده اجرا کردند. در این باره از کمیسیت عربی سوخت با آزادگان اطلاع دادند. بنابر خبر منبع در آغاز معرکه دعوت جوانان به صف ارتش کشور ناحیه کوهستان مسجد و شهر استقلال هر کدام با گسیل بیش از 20 جوان سن دعوتی به خدمت حربی نقش دعوت تیرمایی را اولین شده در قلمرو جمهوری اجرا کردند.
در روز آغاز معرکه دعوت 1 اکتبر حکومت شهر اسفر خبر داد که 70 اختیاری را به صف قوای مسلح تاجیکستان گسیل کرده است. محمد رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان روز 14 سپتامبر با صدور فرمان دایر به دعوت تیرمایی جوانان به خدمت حربی گفت امسال شهروندان سالهای تولدی 1988 1997 کشور به خدمت حربی دعوت کرده می شوند. اگر نگاه کنیم کدام منطقه تاجیکستان نقشه دعوت جوانان به خدمت حربی پر شده، ببینیم این شهر استقلال است، کوهستان مسجد. در آنجا البته مقدار بچه‌هایی که باید دعوت کرده شوند اونجا نسبتاً کم هستند. برای همین گفتم ممکن که این دعوت خوب شده است، خوب گذشته ایستاده است و نقشه پر شده. البته خوب است، ولی باید به این هم نگاه کنیم که مقدار بچه‌ها در اونجا کم هستند. ولی اگر ما مشاهده کنیم پرابلم ارتش ولی از بین نرفته است. بنابراین استفاده بردن ابله از چشم دور نیست. من فکر میکنم که ابله این سال هم نیست. این بود چند خبرهای مهم روز که براتون پیشکش نمودیم. سعادتمند و پیروز باشید. خدا نگهبان.